ما میتونیم تکست هامون رو هم ماسکه بکنیم و تنظیمات ماسکه رو روش پیاده کنیم. برای این کار حتما لازم هستش که لایه مورد نظرمون رو انتخاب کنیم، شیپ مورد نظر رو انتخاب کنیم و یا از پن استفاده کنیم روی قسمتی از کار بکشیم. به این صورت کار ما تبدیل به ماسک شده. منتها میتونیم زیر مجموعه ماسک رو باز بکنیم و چیزهای متفاوتی رو براش تنظیم بکنیم. از جمله این که من میتونم اینجا ماسک اکسپنشن رو انتخاب بکنم، یعنی فضای ماسکی رو بیام بزرگتر و یا کوچکترش بکنم. به این صورت میتونم مقدارش رو زیاد بکنم. به این شکل میشه. الان از ابتدا پلی میکنم، به این صورت در میاد. علاوه بر این میتونم همین مسیر رو به عقب هم برگردم، یعنی به این شکل. یعنی اکسپنشن رو در اینجا کم میکنم تا حدی که بره و روی حرف اول قرار بگیره. به این صورت.